خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. با یک ویدئوی آموزشی دیگه در دوره آموزشی دکتر مالی با محمد نازنینم در خدمت شما نازنینان هستیم. سوالات شما عزیزان رو پیرامون مسائل مالی دسته‌بندی طبقه بندی کردیم. هر سوالی مسئله مالی در ذهنتون هستش، دغدغه فکرتون هستش، برای ما کامنت بفرمایید، با اینها رو جمع‌آوری می‌کنیم و در خصوصش ویدئوی آموزشی تقدیم حضور می‌کنیم. امیدوارم حسابی لذت ببرید و کیف کنید. محمد عزیزم در خدمت هستید. سلامت باشید. سلامت باشید. سلام عرض می‌کنم خدمتتون. عزیزم افتخار ماست. دکتر جان این سری خیلی در مورد مسائل در واقع شرایط بحرانی اقتصادی و شرایط در واقع مسائل اقتصادی خیلی سوال پرسیدن. اولین سوالی که خیلی پرتکرار بود اینه که الان با پول نقدمون چه کار بکنیم؟ امروز قیمت دلار تقریبا 144,000 تومانه. نقره تو بازار جهانی تقریبا 103 دلار تا 109 دلار، حالا هی داره نوسان شدید میکنه. اونس جهانی طلا هم 5080 دلار تقریبا داره قیمت گذاری میشه. نقره تو بازار داخلی 570 میلیون تومانه. طلای 22 عیار 24 عیار 995 دقیقه 22 500. طلای 18 عیار 16 میلیون و 850. توی شرایط فعلی خرید نقره سرمایه گذاری خیلی خوبیه. ببین نقره الان تقریبا 103 دلار تا 109 دلاره. خب ما تو 5 سال اخیر از 20 دلار هی توصیه کردیم نقره از طلا طلاتره و طلاتر بوده. نقره 5 برابر رشد کرده، طلا خب 5 برابر رشد نکرده، 3 برابر تقریبا رشد کرده. پس کسی نقره سرمایه گذاری کرده از طلا بهتر بوده. الان هم بهتره. یه چیزی که خیلی جالبه بهت بگم که حالا دوستای نزدیکم شما میبینید در روز زنگ میزنن و هی میگن نقره اصلاحات شدیده میریزه اینها. ببین یه دیدگاهی من میخوام الان به شما منتقل بکنم که اینو من تو هر کسی سخت میتونم جا بندازم. ببینم میتونم اینجا جا بندازم یا دارم لگد میکنم پیر بشید الهی. من به دوستانم اینو میگم عزیزان دل من، نقره کالاییه. فرض کنید که ما الان در 1930 داریم زندگی میکنیم و اونس جهانی طلا 30 دلاره. ببین نقره همچین حالتی تو طول تاریخ داره. یعنی وقتی که ما گذشته رو نگاه بکنیم، ما بریم 20 سال دیگه گذشته رو نگاه کنیم، میگیم خوش به حال اونایی که سال 2025 و 2026 نقره داشتن، چون اون موقع مثلا 100 دلار بوده. خوش به حال اونایی که سال 2024 نقره 20 دلاری گرفتن، الان شده 1000 دلار. ببین نقره تو آینده قطعاً به 1000 دلار میرسه. بعد نه آینده ای که مثلا شما فرض کنید من شما پیر شدیم بازنشسته شطرنج بازی میکنیم با هم دیگه، نه، تو آینده ای که من و شما هنوز جوونیم، چون من و شما ورزش میکنیم به تغذیه اهمیت میدیم و حرص مال دنیا میزنیم، آدم جوون میمونه. ما نقره 1000 دلاری اصلا دور از دسترس نیست. خب نقره 1000 دلاری و برای بنده محرز و مشخصه توی نقطه تاریخی خاص هستیم که ما میخوایم از ماشین بنزینی بریم رو ماشین برقی. خب بیشتر مصرف نقره. میخوایم به برق اهمیت زیادی بدیم، پنل خورشیدی نیاز داریم. خب نقره. رسای الکترونیکی خیلی قویه. ما اومدیم یه بازار درست کردیم به نام کریپتو. خب کریپتو بیسش رو برقه دیگه. شما الان دستگاه تولید و کریپتو رو همه رو خاموش کن، برق رو قطع کن، اونا همه صفر میشه. پس شما پیدایش یک بازار نوینی که حالا به اصطلاح میگه در کنار پول داره کار اونو مشابه انجام میده، بیسش رو برقه. خب محصولی که کالایی که در دنیا رساترین الکترونیکی رو داره چیه؟ همین بحث نقره هستش. یعنی به شدت کاربرد وحشتناک در بحث تولید انرژی برقی میتونه داشته باشه. خب بابا یه برهه تاریخی حساسه که شما در آینده 20 سال دیگه مثلا ماشین بنزینی کم میبینی همه برقی شده و همه مصرف نقره رو داره، مس داره و این نقره خیلی مسخره است. همین الان 103 دلار تقسیم بر 31 گرم که یعنی گرمی 3 دلار و 30 سنت. اصلا چه کالاییه که اینقدر ارزون تو دنیا قیمت گذاری میشه؟ در نتیجه در حال حاضر نقره بلا استثنا کم ریزترینه. بعدش اگه کسی سهام رو مسلطه، سهام گزینه خیلی خوب. ما سهممون تقریبا 1/3 ارزش واقعیشونن. تو حالت محافظه کارانه بهت میگم. یعنی الان شاخص تقریبا 4,100,000 واحده، 4,100,200 واحده، 1/3 ارزش واقعیشن.
کسی سهامو بلد باشه الان گزارشات 9 ماهه پی بی زیر 4.5 داره بهش میده. گزارش 9 ماهه رو دلار 70 تومنه، یعنی سهام پیدا کرده با دلار 70 تومن بازگشت سرمایه 4 سال. خب الان دلار شرکت 130 تومنه، تو زمستون گزارشاش میاد که میخوره برای بهار سال دیگه. من فکر نمی کنم سال 405 کسی تو بورس باشه و از این قضیه خوشحال نباشه. و فکر نمی کنم الان که افسوس میخورن افراد مثلا چرا نقره رو استفاده نکردن که هنوز دیر نشده میتونن استفاده کنن، کسی تو سال 405 باشه که مثلا افسوس نخوره از اینکه تو بورس هست و بعد سریع باید واردش بشه. یعنی آموزش بورس و سرمایه گذاری تو بازار بورس اوجب واجبات. 3. زمین توی شمال میتونه خیلی خوب باشه، آپارتمان توی شمال میتونه خیلی خوب باشه به دید مصرف، زمین به دید سرمایه گذاری میتونه خوب باشه. الان تو بازار مسکن اوضاع ملک از اوضاع زمین بهتره چون مسائل خیلی گرون شده. الان دیگه تقریبا شما هر متر آپارتمان مثل 30 تا 35 میلیون تومان هزینه ساختشه. خب پس خیلی بهای بالایی، ولی مثلا شما آپارتمان 40-50 میلیون تومانی هنوز هست که بری بخری. خب پس این برای مصرف اگر تو دستور کارت باشه کار خوبیه. زمین ارزونه به خاطر شرایط رکودی و شرایط حال حاکم، و قطعا طلا هم که $5080 اونم توی بره حساسیه. بانک‌های مرکزی دارن میان ذخایر ارزی دلار و یوروشون رو میدن، طلا میگیرن عین گذشته. در نتیجه یه تقاضای خیلی قوی پشتبند طلاست و سالی هستش که سیاست‌های بانک مرکزی میخواد برگرده به قبل از کووید 19. پس دلار اندکس روندش نزولیه چون سیاست انبساط پولی اینترست ریت ها میخواد بیاد پایین، دو عرضه دلار زیاده، دلار تو بازار جهانی ضعیفه، پس طلا و نقره از این بابت هم صعودیه. حالا مثلا یکی میگه پلاتین، پالادیوم، بله اونا هم همینطوره، مس اونم همینطوره، اوره همینطوره، آلومینیوم میتونه سنتیمنت مثبت داشته باشه، سنگ ها همینطور سنتیمنت و بلا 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 بلا. به صورت کلی سال 2026 از نظر بنده کمترین ریسکای ژئوپلیتیک داریم. نقطه از تاریخ هستش که شما کامودیتی ها وحشتناک رشد میکنه، بورس ما کامودیتی بیس از نظر بازار جهانی رشد میکنه و بازار ما یک شاهد رشد 70-80% تو دلار شرکت ها بوده که اثر رشد درآمدزایی رو با یه لگه زمانی میذاره. حالا الان ریسک سیستماتیک بخواد بازار رو منفی بکنه فرصت بهتر میده. ریسک سیستماتیک نباشه بازار شروع میکنه از الان پیشخور کردن آینده. الان تو بازار تعداد نفرات 250,000 نفره، اینا خیلی حرفه‌این. الان اگه بازار ریسک سیستماتیک نباشه اینا اجازه نمیدن سال دیگه شما سهام مفت بخرید. ولی چون ریسک ها هست اینا هم ترسیدن، عرضه زیاد منفی داره صورت میگیره و اینا فرصت به بازار میده. اینا همه میشه بهترین تصمیم هایی که شما میتونید بگیرید. در خصوص سیاست گذار ما در خصوص ارزم، نظر شخصی من اینه که فاصله 10% دلار آزاد با دلار شرکت ها حفظ میشه و فعلا به دید مثلا یه فصل دیگه 2 فصل دیگه ثبات نرخ ارز تو دستور کاره و اینکه تقریبا 10% هم حباب داره و بر حسب اصلاح زمانی این حباب درش تخلیه میشه. اگر ارز بخواد از 145 بره بالا قطعا میتونه اثر موقتی داشته باشه و نوسان بده، روند نمیتونه دیگه بگیره، مخصوصا تو کوتاه مدت. در نتیجه سرمایه گذاری رو طلا و نقره فقط باید به دید رو اونسش باشه، مگر ریسکا زیاد بشه یک مرتبه نوسانات خیلی زیادی رو شما یک مرتبه بخواید تجربه بکنید. این الان در حال حاضر اینه. حالا قطعا هر کسی تو هر کاری باید تخصص و دانش و تجربهش رو داشته باشه. برای بنده سهام از همش بهتره، بعد از نقره برای اطلاع عمومی بعد از نقره سهام از همه بهتره. خب قطعا تنها سرمایه گذاری که انجام میدم در حال حاضر نقره و سهام هستش، ولی تنوع بخشی تو انواع دارایی از همه کار عاقلانه تر، چون شرایط عدم اطمینان و واقعا پیش بینی آینده سخته. برای همین برای همه دارایی‌ها تنوع بخشی بشه، تو خود دارایی هم تنوع بخشی بشه. یعنی تو سهام شما بیاید 10 تا سند پیدا کنید، تو هر سند هم 2-3 تا شرکت پیدا کنید. یعنی یهو تو تعداد سهام بالا سرمایه گذاری بکنی که ریسک رو به شدت بیاری پایین و این میتونه استراتژی خیلی خوبی باشه. بسیار. سوال بعدی این بودش که این 2 ماه آخر سال چی بگیریم که بیشترین بازدهی بدیم، که پاسخش توی همین آره دیگه مورد بود. ببین محمد جان، اگه ریسکا زیاد بشه نقره بازدهی بالاتر میده، اگه ریسکا کم بشه سهام بازدهی بالاتر میده. حالا بین اینا هم در واقع طلا هم مثل نقره است دیگه، ولی من فکر کنم طلا بازدهیش باز هم از نقره کمتر باشه، ولی بستگی به ریسک داره.
ولی استراتژی 50 طلا نقره 50 سهام استراتژی خیلی خوبی. میدونید چرا؟ چون هر کدوم کار خودشون رو میکنن. نقره و طلا بر حسب گذر زمان گاردشون سعودی رشد خودشون رو میکنن. سهام هم دیده یک سال کسی داشته باشه قطعا گارد سعودی و رشد خودشون میکنه. استراتژی رو افراد حفظ بکنن کیف کردن لذت. حالا با توجه به اینکه اشاره کردید به بورس، یک سری سوال اومده بود در مورد اینکه چقدر احتمال داره بورس 99 دوباره تکرار بشه. حالا نمیدونم میشه اینو اصلا پیش بینی کردیم؟ هیچی. اصلا بورس بازار 99 دیگه داداش تکرار نمیشه. اگر بازار بخواد اصلاحی بده مشابه اصلاح سال 99 یعنی اصلاح عمیق بده فقط به خاطر ریسک سیستماتیک. ببین بورس بازار سال 99 پی بی بازار بورس رسیده بود به عدد پی بی فوارش رسیده بود 24.5. در حال حاضر پی بی تی تی ام بازار عدد 7.8 که نسبت به میانگین تاریخیش عدد 8.8 پایین تره. گزارش 9 ماهه یه واحد پی بی تی تی ام انداخت. پی بی فوارد کل بازار عدد 6.3. تو خیلی از صنایع بازار شما پی بی 5.5 به آب خوردن میتونه پیدا کنه. اصلا این بازار مشابه سال 99 نیست. بعد سال 99 قیمت ها رشد کرده بود، شرکت ها تو بازار بود شرکت ها رشد کرده بودن، بزرگ شده بودن، عملیات افت میکرد. یعنی هم بازار جهانی به ضرر بازار ما بود، داشت قیمت ها تو بازار جهانی میومد پایین و همین که در واقع خود شرکت ها مشکلات و مسائلشون داشت زیاد میشد، حاشیه سودشون کم میشد، نسیه فروشیشون زیاد میشد و این روند رو ما تو این 5 سال تو بورس شاهد بودیم. الان اینطوری نیست. اون مطالبات های عمده مثلا تو صنعت اوره وصول شده امسال، با سهام فارس اوتور شده. صنعت اوره یکی از بهترین صنایع بازار سرمایه بود. دارویی داره صحبت میشه که آقا مطالباتشون رو برداریم بهشون اوراق بدیم وصول کنیم. ببین الان پشت بند این گزارشات خوب رو دلار 70-80، یعنی با گذر زمان دوباره ای پی اس شرکت ها رشد میکنه، یعنی دوباره پی بی میاد پایین. یعنی به فرض اینکه بازار بخواد اصلاح عمیقی مثل 99 بده اصلا فرصت ثروتمند شدن بهت میده. فرض کن یه سهام داریم در حال حاضر 1000 تومنه، سود سهامش 200 تومنه. اگه بازار یه اصلاحی بده که قیمت سهام نصف بشه 500 تومن، سودی که اون 200 تومنه به آب خوردن 350 تومن سال دیگه میسازه. یعنی شما فرصت ثروتمند شدنی بهت میده که تو بازار آزاد بهت نمیده. حالا مفهومش یعنی چی؟ یعنی شما یک کسب و کار میخری، سال اول یه سود میگیری، سال دوم هم بازگشت سرمایه بوده هم رفتی تو سود. اصلا یه همچین چیزی خیلی عجیب و بعیده. بازار تو اوج ریسک سیستماتیکش نمیتونه بالای 20-25% اصلاح بده. اگه بدهش فرصت ثروتمند شدن داره برات ایجاد میکنه. یعنی اصلا به دیده این که طرف مثلا بگه آقا من دیگه این دفعه سرمایه‌ام 7 برابر راحت میشه میتونه وارد بشه. برای همین من بعید میدونم این بازار مثل 99 نیست، مثل 99 بخواد اصلاح رو تجربه کنه. چون بهت میگم محمد جان اگه بشه، ببین من خب میدونی علاقه به سرمایه گذاری تو شمال دارم و این کارو کردم. اگه بازار بورس امروز ما 50% بریزه و بشه مثلا شاخص 2 میلیون واحد، به قاطعیت بهت بگم 99% دارایی شمال رو همه رو میارم تو بورس. و اصلا دیگه شمال دیگه من محله میتونم سرمایه گذاری دیگه اصلا بحث شهرک نیست. یعنی اگه دیدی بورس 50% اصلاح داد، بدون من یه نفر حاضرم یه تمام دارایی‌ها رو بیارم و تو بورس سرمایه گذاری بکنم و دفعه بعدی که رشد گرفتم یه محل رو بتونم در واقع سرمایه گذاری بکنم تو شما. یعنی فرصت یک مرتبه ثروتمند شدن در برهه کوتاه رو به شما بده. و من بالا پیش بینی آینده نمیشه کرد، ولی من دوست دارم نظرمو بگم. توی ویدیوهای قبلی دائما تک و توک اشاره میکردیم که آقا ما به ریسک‌های سیستماتیک انقدر زیاد میشه به لبه پرتگاه میرسیم برمیگردیم. خب من این اصطلاح خیلی به کار بردم. ما هنوز به لبه پرتگاه نرسیدیم. به لبه پرتگاه از نظر ریسک بخوایم برسیم ممکنه بازار خوب بخواد رفتار غیر عادی نشون بده. اگه بده عالیه، ولی من احساس میکنم که در واقع این اتفاق نمیفته. حالا یا حمایت میشه یا بسته میشه، من نمیدونم هرچی که بشه، ولی به لبه پرتگاه رسیدنش که بخواد برگرده من فکر نمی کنم بالای 6 ماه فرصت باشه.
یعنی کسی سرمایه گذاری به دیده 1 سال تو بورس میکنه واقعا به احتمال 99% وحشتناک خوشحاله. اصلا ماکسیموم زمانی که این بخواد ریسکا وجود داشته باشه و اذیتش بکنه زیر 6 ماه. حالا نمیتونیم آینده رو پیش بینی بکنیم ولی دوست داریم بالاخره دیدگاهمون رو بگیم دیگه. بسیار عالی. ولی من یه چیز خطرناک هم دارم. رفیقای نزدیکم میگن با بردیا بالای 10 دقیقه نباید صحبت کرد، چون اگه صحبت کنی تمام دار و ناده زندگی تو میاری تو بورس. خب میدونی این کارخونه‌ها یوم به ما سود رسوندن، من واقعا دوستشون دارم. بعد اصلا یک جای کارخونه شما تو شرایط ریسکی میتونی بخری، مثلا کپشیر 2500 میلیاردی بازار تو شرایط ریسک نظامی به شما میداد که الان 8000 میلیارده که زیر 6 ماه بالای 3 برابر رشد کنه. خب این خوبه دیگه، یه ریسکای سیستماتیک یه فرصتایی بهت میده که خدا بهت رو کرده. خب پس میتونی استفاده کنی. در مورد این پرسیدن که بازار بعدی که قرار رشد بکنه، حالا نمیدونم کجا بهشون گفتن که بازار مسکن هستش یا این اطلاعات رو احتمالاً توی یکی از قسمت‌ها دیدن. میگن اگر این بازار قراره که بعدی باشه که میخواد رشد بکنه، ما طلا رو بفروشیم ملکش کنیم. آفرین. ببین ما 2 تا سناریو رو میتونیم به صورت کلی در نظر بگیریم. یکی این که سناریوی ریسک آن بشه یا ریسک آف بشه. ریسک آن بشه یعنی ریسکا زیاد شده و افراد ریسک گریز شدن. توی این حالت قطعا داشتن طلا و نقره میتونه بهترین استراتژی باشه و رشد میکنه و توی این سناریو مسکن و بورس سنتیمنتش منفیه و رکود داره. اگر ریسک آف بشه یعنی بازار تمام ریسک ها از طرف بشه و ریسک گریزی وجود نداشته باشه، ریسک پذیری زیاد بشه و دید خوشبینی داشته باشه، قطعا بازار مسکن و بورس میتونه بهترین محل سرمایه گذاری باشه. تمام سوال مهم این هستش که چه زمانی ریسک برطرف میشه، چون اگه شما بدونی که مثلا تو اردیبهشت ماه ریسک میخواد برطرف بشه، خب اردیبهشت ماه زمان خیلی خوبی جهت تبدیل طلا و نقره به مسکن هستش. یا اگه تخصص بورسه، تو اردیبهشت ماه میتونه زمان مناسبی جهت کم کردن طلا و اضافه کردن سهام باشه. حالا ما الان یه سابقه همین اخیر رو میخوایم بررسی بکنیم. شما اگه تو شهریور ماه از طلات کم میکردی به سهامت اضافه میکردی، امروز خوشحال بودی، چون با اینکه ریسکا تموم نشده و هنوز هست، ولی بازار در عرض پاییز و این 10 روزه زمستان در واقع دیما خیلی بیشتر از در واقع طلا بوده. طلا از ابتدای مهر ماه رشد کرده تا به امروز، اما رشدش نسبت سهام کمتر بوده. پس کسی در 6 ماه دوم انتظار اینو داشته بازار بورس خوب بشه و وزنش رو قبلش از ترکم سهام شرکت کرده، کار خوبی کرده. نمیتونسته کل طلا رو بکنه سهامو، چون ریسکا وجود داشته. ولی با توجه به مکانیزم ماشه، انتظارات در واقع افزایش ارز رو و انتظارات تورمی رو میتونسته پیش بینی بکنه که امروز آمار مربوط به تورم آذر ماه منتشر شده، تقریبا 61% تورم. خب میتونسته اینو بگه که آقا انتظار تورمی ما دیگه نرم مثلا 50% میرسه به 70%، 65%، و ما تو ویدیوهای آموزشی گفتیم آقا انتظار تورمی تو بوش 60-65%، ولی تورم 40-45%. بنابراین اینو میتونه پیش تعیین بکنه و یه همچین جابجایی کوچیکی رو انجام بده. ولی اون جایی که بخوای شما کل طلا رو بخونی ملک، باید جایی باشه که ریسک بخواد کامل برطرف بشه و این اصلا قابل پیش بینی نیست. ولی به نظر من زیر 6 ماه آینده است. حالا شما در حال حاضر میتونی ملک مصرفی تو بخری، به نظرم میخواد طمع نباید بکنی. حالا جیگرش رو داری، بسم الله نگه دار، بعداً ریسک ملک مصرفی تو بخری، مقدار طلا بازم برات بمونه. دیگه شما توی یه پروسه‌ای هستی که این کار رو انجام بدی خوبه، چون بالاخره با ریسک سیستماتیک تو بلند مدت نمیشه بالاخره ادامه دار بود، که روند ریسک سیستماتیک قطعا کوتاه مدت. خب پس شما دیگه تو روندش هستی و این هر جا که این تبدیل رو انجام بدی حالا بردی دیگه. اگه انتظار مثلا نوستراداموس بازی و نمیدونم پیشگویی و اینا داری، انتظار غیر واقع بینانه‌ای میتونه باشه و به خودت ریسک استرس میده. کاریو بکنید که آرامش داشته باشی. هیچ موقع آسایش رو خرج آرامش نکنیم. ما برای اینکه آسایش به دست بیاریم باید بیشتر به دست بیاریم. آسایش رو خرج آرامش نکنیم. همیشه آرامش اولویت اصلیمون باشه. چون شما وقتی آسایش رو خرج آرامش میکنید، شرایط ایدئال ذهنی و جسمی دیگه نیستی، ناخودآگاه نمیتونی بهترین تصمیم رو بگیری. ولی
اگر مقصد سرمایه گذاری نصف طلا نقره نصف سهام بمونه، همشون کار خودشون میکنه، چه ریسک باشه چه ریسک نباشه. اگه مقصد بحث مصرف تو یه برهه تاریخی به دید مثلا 6 ماه آینده، قطعا حتی کوتاه‌تر تبدیل صورت بگیره. و بازار ملک هم در حال حاضر یا ملک‌ها به قیمت یا یه کوچولو کمتر از به قیمت، یعنی ارزان‌تر دارن معامله میشن. به قیمت هم عرض میکنم هیچی سود سازنده توش نیست. یعنی الان مثلا شما بیا اطراف تهران تو گمدر متر 60 میلیون تومان بخری، خودت اگه بسازی متر 60 میلیون تومان اگه تموم شد باید بشکم بزنی. این شکلی هستش دیگه. زمین اونجا متری الان 100 میلیون تومان هستش و مجوز ساخت 4 طبقه به شما میدن با این محاسبات خیلی ساده و بهای هر ساخت 60 میلیون تومان متری شما بخری، همونو اگه بخوای بسازی 60 میلیون اگه تموم بشه بشکم باید بزنی. پس سازنده اینجا هیچ سودی رو نمیگیره. اگه بازار عادی باشه 20% بخواد سود بگیره 72 تومن باید بفروشه، اگه نه 30% باید 78 تومن بفروشه. اگر هم 25 تومن بخواد از دست سود بگیره که مشتری بشی 75 تومن باید ازت بگیره. در اینچه ملک یا به قیمته که به قیمت بودنش سود فروشنده نداره، به قیمت بهای ساخته یا یه کوچولو پایینتر بنا به عرضه تقاضا، حالا به شرایط خاص. یه نفر مثلا دوست داره سبد املاکش رو سبک کنه، ریزروار رو بیشتر کنه، یه نفر دوست داره به اصطلاح سبد داروییش رو سبک بکنه، نقدینگی داشته باشه، شرکتش رو حفظ بکنه، بیزینسش رو حفظ کنه دیگه. حالا موارد پول لازم و عرضه بیشتر میشه و ارزون تره، خب همیشه وجود داشته دیگه. آره. سوال آخر این هستش که فرمودید تو صحبتاتون که تورم اعلامی 61% هست اگه اشتباه نکنم برای آذر. بله. آذر ماه. این کی میشه که میگن این شد ابر تورم و این ابر تورم چه تأثیری داره توی زندگی و در واقع تو سرمایه گذاری باید چی کار بکنیم که بتونیم یه بخشش رو پوشش بدیم؟ محمد جان، ما راجع به بحث ابر تورم یه ویدئوی دیگه آموزشی دیگه داشتیم، اما اینجا خالی از لطف نیستش که این رو تاکید بکنیم که بالای 50% ابر تورم هست. یعنی طبق علم اقتصاد شما دیگه بالای 50% ابر تورمه. یه سایتی هست به نام اکونومیک تریدینگ یا تریدینگ اکونومیکس، این درسته، تریدینگ اکونومیکس. اونجا که وارد بشی لیست تمام کشورها رو برات آورده. الان نمیتونیم این کارو بکنیم. لیست همه کشورها رو آورده، بعد تورما رو شما میتونید سورت بکنی. اونایی که بالای 50% قرمز داره نشون میده، یعنی عدد تورم قرمز نشون میده. حالا اون میاد اونجا 30% و 45% هم قرمز نشون میده، یعنی تورم بالا عرضه میکنه. ولی بالای 50% رسما دیگه ابر تورم. بالای 50% ابر تورم وجود داره، یعنی اینکه سرعت تضعیف ارز شما نسبت به سایر ارزها بالاست و علت این اتفاق رشد بیشتر نقدینگی نسبت به تولید. پس نقدینگی همینطور داره میدوه، در مقابلش تولید با سرعت آهسته تری میدوه. فرض کن نقدینگی خرگوشه، تولید لاک پشت، این میشه ابر تورم. رشد وحشتناک نقدینگی نسبت به سرعت کند تولید. پس حجم نقدینگی تو اقتصاد نسبت به تولید افزایش پیدا میکنه و شما شاهد یه قضیه خواهی بود به نام ابر تورم. حالا ابر تورم به 61% چه اتفاق میفته؟ رو همه کالاهای حجم نقدینگی میاد سوار میشه. کل این نقدینگی اینجا اینه چتر اینجوری میاد پایین، رو همه کالاها سوار میشه. یکیش دلار، میگه حالا پس من با توجه به تورم 60% که الان آذر منتشر شده، با روندی که میره آخر 404 ما تورم 70 تا 75% خواهیم داشت. پس ارزش گذاری دلار میاد اینجا چیکار میشه؟ با تورم 70-75% شکل میگیره و میاد طلا، نقره، مسکن، خودرو، همه کالاها. حالا کالا هستش که ارزش کمتر تقاضاش بیشتره، اصلا رشد بیشتری هم میکنه. کالا هست ارزش بیشتره تقاضاش کمتره، رشد کمتری میکنه، ولی حجم نقدینگی زیاد رو همه میاد. پس توی همچین شرایطی اوجب واجبات این هستش که شما نقدینگی نگه نداری، سریع تبدیل به دارایی بکنی. حالا بنا به شرایطی که ما در حال حاضر داریم ریسک رو باید در نظر بگیر. اگر ما مثلا در کشور توسعه یافته‌ای بودیم یا در لوکیشنی بودیم که ریسک نبود، شما فقط کافی بود طلا، نقره، سهام می‌خریدی، اصلا درصدش هم بنا به سلیقه شخصی بود، چون کاری به ریسک نداشت که وزن‌دهی بکنی. ولی در حال حاضر به ریسک سیستماتیک باید وزن بدیم
متناسب با شرایط ریسکی سیستماتیک اولویت‌های سرمایه‌گذاری تو بذاریم. یعنی شما فقط نمیتونی بگی خب مسکن اصلا همیشه یه آباریکه بوده رشد میکنه ما بریم تو بازار مسکن سرمایه‌گذاری نمیتونی، چون ریسک رو باید وزن بدی بهش. پس متناسب با ریسک میگیم تنوع بخشی رو رعایت بکنید. قطعا تو شرایط تورمی که به صورت این گونه صورت میگیره، یک احتمال بحث ریسک این هستش که ریسکا برطرف بشه. اگه ریسکا برطرف بشه داشتن نقدینگی قدرت، در نتیجه در عین حال که داشتن نقدینگی کار اشتباهیه و سریع باید تبدیل به دارایی بشه که با تورم بدویی، در عین حال مقدار کوچکی نقدینگی حفظ کردن خودش میتونه یه بلیت عالی باشه. چون به آنی که بازار از ریسکان بشه ریسکاف، رفتار هیجانی رو شما میبینی، یهو بازار طلا و نقره نزولی بشه، یهو بازار ملک و سهام صعودی بشه. پس نقشه‌بندی داشته باشی بتونی از بازاری که میخواد صعودی بشه استفاده کنی خیلی خوبه و داشتن پورتفولیوی سرمایه گذاری عاقلانه هستش و تنها راه درست کردن این رشد بیشتر تولید نسبت به حجم پوله. و یکی از کارهای خوبی که صورت گرفته ارزی هستش که برای شرکت‌ها درست کردیم و فاصله بین فروش شرکت‌ها محصولی که دارن تولید میکنن و میفروشن با بازار آزاد داره نزدیک میشه، تولید داره یه جونی میگیره. این تصمیم خوبی بوده و از این به بعد هم تصمیمات خوب پیرامون صنایع و شرکت‌ها گرفته بشه، اوضاع تولید بهبود پیدا بکنه، میتوانیم بهبودش بدیم و تو مسیر در واقع رشدش رو کند بکنیم و تو مسیر درست قدم بذاریم. ولی خب قطعا تو شرایط تورمی اینطوری که الان مثلا روزی 40-50 میلیون تومان نقره هر کیلو داره گرون میشه، خب سریع باید نقره رو تبدیل کنیم. امروز مثلا 200 کیلو 214 کیلو دقیقشه صفحه خرید بوده که رکورد صفحه خرید تو بورس کالا شکسته شده و رسما به خاطر این هستش که ما اومدیم تو این برهه 4 تا صندوق نقره آوردیم، اونا هم پذیرنویسی کردن، 80% اونا حباب گرفتن، یه تقاضا پشتمن نقره اصلا اینقدر عرضه نیست. بعدا میگه آقا کشور ترکیه اصلا اجازه خروج نقره رو دیگه نمیده و من خیلی خوشحالم که ما 5 سال نقره رو از ترکیه وارد کردیم به کشور خودمون و ثروت رو جابجا کردیم و این خیلی واقعا خوشحال کننده است. خب پس عرض تقاضا داره به هم میرزه، شما انتظار این که نقره رو بیشتری داشته باشه راحت باید داشته باشه. پس شرایط تورم شما ریال داری میتونی راحت ببری رو کالایی که هج تورمه، با تورم میدوی و سود اقتصادی بهت میده. یادمونم باشه تورم ایران نسبت به امریکا در قیمت دلار خودش رو نشون میده، تورم خود امریکا تو بازار جهانی در طلا خودش رو نشون میده و کسی طلا میگیره رسما تورم دوتا کشور رو در خودش محصون کرده، حفظ کرده. کسی میتونه بگه من بردم که بازه بالاتر از طلا بگیره. بنابراین هنر شما به عنوان یه سرمایه گذاری این هستش که بازه بالاتر از طلا بگیری و هنر شما این هستش که تشخیص بدی چی از طلا طلاتره، نقره از طلا طلاتره، سهام خوبم از طلا طلاتره، زمین خوب از طلا طلاتره، رفیق خوب از طلا طلاتره، همسر خوب از طلا طلاتره، فرزند خوبم از طلا طلاتره. هم تو بعد معنویت رابطه عاطفی خوب با خودت با خدای خودت از طلا طلاتره، هم تو مسائل مادی آدم باید دنبال چیزهایی باشه که از طلا طلاتره. هم از نظر اقتصادی هم از نظر معنوی همیشه برده و کیف کرده و لذت برده. امیدوارم همیشه بهترین ها نصیبتون بشه. خودتون از طلا طلاترید. شما می توانید نسبت به گذشته‌تون بهتر باشید ولی طلا نمیتواند. طلا یه کالاییه که همیشه ثابته. شما ثابت نیستی، دائم میتونید نسبت به گذشته خودت بهتر باشید. بنابراین قدر خودتون رو بدونید، قائم به مطالعه و یادگیری باشید. توانا بود هر که دانا بود، ز دانش دل پیر برنا بود. با همت از سر عالم توان گذشت، توکل به پروردگار مهربان، با ایمان راسخ، با تلاش درست، با صداقت داشتن، با هدف گذاری منطقی، با انتظارات معقول تلاش بکنید، از خداوند بخواهید و بهش برسید. برادر کوچک به همراه تیم نازنین دارید، همیشه روش حساب بکنید عزیزم.